بابام یه پیکان آبی داشت، همش چشمون اونطوری به سر کوچه بود که اگه بابام داشت میومد سریع صحنه سازی می‌کنیم، میدویدیم میرفتیم تو خونه، دره رو می‌بستیم و انگار هیچ اتفاقی نمی‌افتاد. اون تا تهش هم فیلم دیگه ما خودمون رو مقابل اعتقادات می‌دیدیم. دیگه فکر می‌کردیم همه چی همینه. تازه کسایی که اعتقاد داشتن به شدت می‌کوبیدیمشون. یه جر و بحثی اتفاق افتاد با یه آدمی که نسبتاً مذهبی بود. ما اونجا یه کلکل عجیب و حسابی کردیم. شروع کرد برا من فکت‌هایی آورد، دلیلایی و صحبت‌هایی از قرآن آورد که من اونجا هیچ جوابی نداشتم بدم. به من برخورد، گفتم بذار من میرم این قرآن رو معنیشو میخونم، توش باگ در میارم، بعدن که نشستیم دوباره اینو دیدم با توپ پر یه جوری جوابشو میدم که اونو من میام جبران میکنم. نفس من کلا رفت. بریدم. یه سری فکرها اومد تو ذهنم که داره تموم میشه، نکنه تموم میشه، نکنه بمیری، اگه مردم چی؟ بعد گفتم دست به کی بندازم رو؟ اگه کی بخوام منو نجات بده چیکار بکنم؟ گفتم یا عبدالله اگه واقعا هستی منو برگردون، من آدم میشم، من درست میشم. اگه واقعا این چیزایی که میگفتن هست منو برگردون. جواب نداد. قسمش دادم، گفتم تو دخترت منو برگردون. بسم الله الرحمن الرحیم. همه چیز از آن پیمان آغاز شد. آنگاه که امین الله راه حقیقت را برای ابدیت نشان داد. اما حقیقت در کربلا با خون حسین علیه السلام امضا شد. حقیقتی از غیرت نخلستان‌های جنوب تا ایستادگی جنگل‌های شمال و ناگهان انفجار نور. انقلابی که در آتش دفاع مقدس صیقل خورد و در دفاع از حریم حرم بالغ شد. اما آزمونی سخت فرا رسید. داغ جانکاه رهبرمان در میان شعله‌های جنگ رمضان. ما از قدیر آمدیم، در کربلا آموختیم و امروز در راه قدس منتظر طلوع خورشیدیم. او خواهد آمد. اوست که میراث دار عدالت است. میراث. بسم الله الرحمن الرحیم. صلی الله علیک یا ابا عبدالله. عرض سلام و ادب و احترام دارم محضر یکایی که شما بینندگان عزیز و محترم برنامه میراث به 4مین شب از برنامه میراث رسیدیم. شب 4 محرم، شب جناب حر. قصه امشب ما قصه پیدا شدنه. اونجایی که وقتی خودتو گم میکنی دنبال یه نشونه میگردی تا راه رو پیدا کنی. شاید مثل جناب حر در واقعه عاشورا و در کربلا وقتی خودشو پیدا کرد و به محضر سید الشهدا رسید با امید اومد و حضرت فرمودن ارفع رأسک، سرت رو بلند کن تا عمر داری و تا قیامت سربلند بشی. خیلی ممنونم. سلام عرض میکنم به شما برادران عزیز لالوی، آقا مهدی و آقا محمد. دعوت ما رو پذیرفتید، قدم سر چشمای ما گذاشتید. امیدوارم که عزاداری هاتون قبول باشه. در برنامه میراث هر آنچه اتفاق افتاده و هر آنچه که سرگذشت بوده تا به این مقام حریت برسید شما انشالله برای ما تعریف میکنید. من سلام میگم به شما مهدی، بفرمایید.
بسم الله الرحمن الرحیم. منم سلام عرض میکنم خدمت شما. ممنون که دعوت کردید ما رو و تسلیت عرض میکنم به همه محبان اهل بیت این ایام سوگواری رو. و در خدمتتون هستم. عزیزید شما. سلامت باشید. آقا محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. منم سلام عرض میکنم خدمت شما و بیننده ها و تسلیت عرض میکنم ایام ماه محرم رو خدمت همه بینندگان. سلامت باشید. بازم تشکر میکنم از شما بابت حضورتون. من با شما شروع کنم آقا محمد. شما بفرمایید روایت کنید. در خدمتتون هستم. از کجا شروع بکنم دقیقاً؟ از اینکه گذشته چجور آدمی بودیم، چجوری میگذروندیم؟ هر جور راحتید. شما گلید هر دو نفر. بزرگوارید، سلامت باشید. ما خب زندگیمون یه طوری داشت پیش میرفت که نه چارچوبی داشتیم، نه عقیده‌ای داشتیم به چیزی. مثلا با اهل بیت و خدا و پیغمبرم فقط آشناییمون در حدی بود که تو مدارس بهمون آموزش میدادن. در این حد مثلا آموزش دادیم، ولی اون علاقه خاص و علاقه قلبی رو بهشون نداشتیم. برای همین من تو دوره نوجوانی و جوونیم اولا که شغلم تتو بود. خودم تتو میکردم. تتو زن بودم، تتو آرتیست بودم، تتو میزدم واسه بقیه و دیگه درگیر یه سری مسائلی شدیم که خیلی حالا قشنگ نیست گفتنش. هیچ چارچوبی رو رعایت نمی‌کردیم. تو خانواده، جایی تو اجتماع، هیچ جا دیگه تأکیدی بر این نبود که این مسائل‌های دینی که داره گوش گفته میشه شنوا نبود. خب تأکید بود، گوش شنوا نبود. یعنی من و مهدی مخصوصا یعنی شناخته نبود بیشتر. یعنی ما حتی مثلا حالا ببخشید این صحبت اومدم، ما یادم قشنگ 9 سالگی 10 سالگی نماز می‌خوندیم. ولی فقط می‌خوندیم، هیچ شناختی نداشتیم. یعنی یه سری جملات عربی رو حفظ کرده بودیم فقط که آره اینا رو باید بخونیم و دل راست بشیم و میشه نماز. درسته. بدون هیچ شناختی این کارا رو میکردیم. این آشناییت رو داشتیم در این حد فقط که باید این کارا رو بکنیم. و مثلا ما ایام محرم یادمه میرفتیم اسم حسین ابن علی و حضرت عباس و اینا رو میشناختیم. بله. ولی یه داستان کلی هم میدونستیم که اینا رفتن و مجاهدت کردن و شهید شدن ولی بازم شاید اون باوره رو هنوز نداشت. کافی نبود برای اینکه شما متقاعد بشید. خب یه داستان پیش میاد اونجا. اول که خانواده چه حکمی داشتین وسط؟ خانواده پدرم فرهنگیه، معلمه. خدا حفظشون کنه. آره پدرم اتفاقا آدم معتقد، نمازخون و ما بیشتر تو شرایطی قرار گرفته بودیم که دوستامون بیشتر از خانواده رو ما تاثیر می‌ذاشتن. من و مهدی هم آدمایی بودیم که باید همه چیزو تجربه می‌کردیم. آره. که بیان به ما بگن این کارو نکن، این نبود که ما گوش بدیم بگیم آها خب پس ما این کارو نمی‌کنیم چون کارو بدیم. نه، ما بریم تجربهش بکنیم. بابا شما چی دارید میگید؟ توجیهی مثلا تذکری به اونم توجه نمی‌کردیم، اصلا بهتون در خونه رو گفت می‌کرد که بابا نرید با اینا تو کوچه نریم. از سر کوچه ما می‌دیدیم، همش چشممون اینطوری به سر کوچه بود که اگه بابام داشت میومد سری صحنه سازی می‌کردیم، می‌رفتیم تو خونه، در رو می‌بستیم و انگار هیچ اتفاقی نمی‌افتاد. چه جذابیتی اون طرف بود که شما رو می‌کشوند به طرف خودش؟ اینکه بدون اینکه قاعده و قانونی بالا سرمون باشه هر کاری آزاد می‌تونیم. آزادانه. شما چند سالتونه؟ 29 سالتونه. خواستم بپرسم که شما چند سالتونه؟ دو قولید دیگه. البته ایشون 29 سال 30 ثانیه کمتره چون من 30 ثانیه کمتره. از 17 18 سالگی چه اتفاقی افتاد به بعد؟ 18 سالگی به بعد دیگه آزاد بودیم دیگه دانشجو شده بودیم، سفر رو با این بریم با اون بریم. من کارو درسم خوندید یا نه؟ گفتید فوق‌العاده باهوش شدیم. معدلا همه 20 بود. خب جدی؟ آره. درس می‌خوندید؟ من حتی دانشگاه دولتی قبول شدم تو تهران، دانشگاه شمسی پور درس خوند ولی انضباط مثلا 15. احساس میکنم یه خورده فضای فیلم هایی که اون موقع بودم خیلی روم تاثیر گذاشت. فیلم هایی مثل بریکینگ بد مثلا که یه آدم درس خونده رفته یه کار خلافی رو شروع کرده و داره توش موفق هم میشه، چارچوب و قاعده ای هم نداره. این فیلم ها رو که میدیدم خب میگفتم خب پس منم میتونم دیگه. منم که خب آدم، حالا به زعم خودم گفتم باهوشیم، معدلم هم که بالاه، حالا نمیدونم بتونم بگم یا نه، ولی من چون رشتم آیتی بود کار هک و اینا رو یاد گرفتم. کار هک رو یاد گرفته بودم و شروع کردم به هک کردن گوشی‌های مردم. آره که بعدم ما رو گرفتن و یه تنبیهی هم شدیم و
یعنی یه جوری همه چی داشت دست به دست هم میداد که شما ببخشید من اینو میگم روز به روز توی منجلابی گیر کنید. عجیب غریب میگم، تازه خیلی از چیزاشو نمیشه بازگو کرد. خیلی از چیزا رو نمیشه خیلی از بله چیزاشو واقعا نمیشه غرق بازگو کرد. شدیم. خودتون قبول دارید که غرق شدین؟ غرق شدیم. چون میدونید مثلا هستن آدم هایی که میگن غرق نشدیم دیگه، حالا یه اشتباهیه بعد همه دارن. نه ما تو تهش رفتیم. بگم بد نیست که دیگه ما خودمون رو مقابل اعتقادات میدیدیم، یعنی انقدر غرق شده بودیم توی لذت و توی عیش و نوش و اینا، دیگه فکر میکردیم همه چی همینه، هیچ حساب کتابی نیست. تازه کسایی که اعتقاد داشتن به شدت میکوبیدیمشون، تمسخر، توهین، به شدت مقابل اینا هم تازه وای میستادیم. ما همین روال رو میرفتیم جلو، همینطوری بدون هیچ ترسی از هیچ کسی، بدون چارچوبی داشتیم میرفتیم جلو تا رسیدیم به لحظه‌ای که 17 ماه مبارک رمضان بود. توی مجلسی نشسته بودیم، مشغول خودمون بودیم، حالا رفیقامون هم جمع بودن. تو این جمع من یه جر و بحثی اتفاق افتاد با یه آدمی که نسبتاً مذهبی بود، یعنی شروع کرد یه بحث مذهبی و انداخت. منم که حالا همونطور که مهدی گفت ما خیلی گارد شدیدی نسبت به مذهب و سیاست ما رو نهی داستانا کردن، یه سری کار سر همین گارد داشتیم به خیلی. ما اونجا یه کلکل عجیب و حسابی کردیم. بعد این آدم خدا پدر مادرشو بیامرزه، همیشه من میگم، شروع کرد برا من فکتایی آورد، دلیلایی و صحبتایی از قرآن آورد که من اونجا هیچ جوابی نداشتم بدم. بعد پر از ادعا بودم ولی تو خالی، و هر جا کم می آوردم شروع می‌کردم به فحاشی کردن و بی احترامی کردن و بی ادبی کردن. جلوش کم آورده بودم و روک دارم میگم جلوش کم آورده ولی تو این جمعه که نشسته بودم می‌خواستم جلو بقیه کم نیارم. آره مغلطه می‌کردم، شروع می‌کردم بی ادبی کردن. بعد بهم برخورد، خیلی بهم برخورد. خودم حس کردم همه فهمیدن من اینجا مثلا دیگه کم آوردم. و اون آقایی که شما باشون بحث می‌کردین که کار به بالاخره جایی به فحش و فحشکاری این داستان‌ها، یه جا کم نیاورد پاشه بره؟ نه اون کم نمی‌آورد. اون آره قشنگ واسات اصلا همین که وایساد سر عقیده‌ش رو صحبت کردنش رو هی به من میگفت اون واسه من کفری شدم مثلا. بعد احساس حقارت کردم. گفتم چیکار کردین؟ من اومدم خونه، به من برخورد و گفتم بذار من میرم این قرآنه رو معنیشو میخونم، اتوش باگ در میارم. بعدن که نشستیم دوباره اینو دیدم با توپ پر یه جوری جوابشو میدم که دیگه مثلا این حقارتی که جلو بچه‌ها به دست آورده بودم همه مثلا سرزنشم میکردن اونو من میام جبران میکنم. رفتیم تو گوشیمون زدیم که دانلود ترجمه فارسی قرآن کریم. آقا از همون شب شروع کردیم فارسی خوندن قرآن. بسم الله الرحمن الرحیم. یادداشت برداری شروع کردم به فارسی خوندنش همونو. یعنی گذشت من توی 8 روز قرآن رو کامل خوندم فارسیشو. بعد از 8 روز جانماز انداختم، شروع کردم نماز خوندن. من میخواستم از تو قرآن باگ در بیارم، این قرآنه یه جوری زد ما رو خب ناکوت کرد. آقا محمد چی تو قرآن دیدید که یعنی به چه نتیجه‌ای رسیدید؟ همه اون حرفایی که قرآن منو همش درست بود. قرآن منو به فکر فرو می‌برد، همه جاش منو به فکر فرو می‌برد. هر تیکش که من میرفتم جلو مثلا من اصلا یاد مرگی نبودم. اینجا این تو هی میگفتش آقا به مرگ به یاد مرگ باشی. اومد خونه من یادمه سجاده پهن کرد، همه فکر می‌کردم من اووردوز کردم، مسخره بازی در میاد. چیکار داری می‌کنی من؟ صحبت نمی‌کرد با من، هیچ، میدونست به جر و بحث کشیده میشه. پهن کرد شروع کرد به نماز خوندن. هی منو داداشم علی مسخرهش می‌کردیم چیکار داریم، چیزی مصرف کردی، چی کشیدی؟ هی ما این حجمه رو به شدت سنگین روش وارد می‌کردیم، جوابی نمیداد. نمازش رو ادامه میداد مداوم. هر سری هم پهن می‌کرد ما بابا نکن جلو رفقا آبرو داریم. من حالا خیلی جالب بود براشون دعا می‌کردم. خودم رسیده بودم به یه چیزی، گفتی خدا کنه اینا هم برگردن. آره به پات میافتم. اون همین چیزی که منو آشنا کردی اینا هم عزیزای منن، اینا رو هم آشنا بکن بیان تو این مسیره. چون ما همه هر کاری میکردیم با هم بود. یادم یه دونه مهمونی بود، یه دونه ویلا گرفته بودیم، همه پسر بودن. من و محمدم که خب هر جا میرفتیم این کلنجاره رو داشتیم با هم دیگه به شدت.
این نمیدونم پول گرفته چی شده، چیزی بهش میواسه که داره نماز میخونه فلان، میکوبیدمش جلو رفیقامون و اینا. اونا هم لذت میبردن از این چالنجه. من اجازه بخوام از شما جسارت کنم بخش اولمون تموم کنیم که رسیدیم به یک نقطه‌ای که قرار انشالله صحبت کنیم در مورد تحول شما. خیلی ممنونم صبوری کردید تا اینجای کار. یه رفت و برگشت داشته باشیم بینندگان عزیز. با بخش دوم محضرتون هستیم. بفرمایید. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا بگو ای بندگان من که با ارتکاب گناه بر خود زیاده روی کردید، از رحمت خدا نومید نشوید، یقینا خدا تمام گناهان را می آمرزد. بینندگان عزیز رسیدیم به بخش دوم گفتگوی ما با برادران لالوی، آقا مهدی و آقا محمد. رسیدیم به اینجا که توی یک مهمونی آقا محمد میرسن به شما و شروع میکنن به نصیحت کردن و توضیح دادن. شما اونجا یه زاویه‌ای بالاخره ایجاد میشه و مقابل ایشون میستید. زاویه بود، همیشه بود. آره اونجا سفت‌تر و سخت‌تر شده بود به واسطه اینکه که حالا محمد شروع کرده، محمد داره تاثیر میذاره رو رفیقای دیگه‌م و صحبتایی که داره میکنه و من که هیچم. و اونجا میگم یه صحبتی راجع به قرآن شد و سوره بقره. یه سوالی هم من پرسید که اصلا تو میدونی بقره یعنی چی؟ منم خودو انداختم قبلا آره میدونم راجع به گاو و ذبح کردنش و اینا. شروع کردم صحبت کردن. گفت آقا این نیست، اگر این بود من میام تو تیم تو. منم حالا 17 18 تا پسر نشستن اونجا، چیکار کنم چیکار نکنم. میگم آقا همین الان گوشیتو در بیار ببین راجع به چیه. من خودم یواشکی در آوردم نگاه کردم دیدم اصلا راجع به گواهی میزدم نگاه کنم ببینم اصلا این موضوعاتش یه چیز دیگه است. و دوباره شروع کردم به تخریب کردن. محمد از وقتی که توبه کرد شروع کرد به روزه گرفتن 40 روز. من دستم خالی بود، گفتم بذار این روزه گرفتنش رو مسخره کنم. 40 روز من روزه پاکی گرفتم. از همون موقعی که سجاده پهن کردی؟ نه از اون موقع نبود، از تقریبا یه 10 روز بعدش رفتم تو 40 روز روزه پاکی که دیگه مثلا روزه گرفتین 40 روز روزه 40 روز روزه پاکی با نماز شب در این حد. منم خب اینا رو میدیدم هر شبم مسخرهش میکردم که چیکار میکنی، با کی صحبت میکنی، با خودت صحبت میکنی، نمیدونم برو رژیم بگیر، روزه چرا میگیری فلان میکنی. اینا کی گفته واسه چی به خودت آسیب میزنی؟ خاک میزدین شما دیگه. آره اونم تو جمع. من باز تحقیر شده بودم سر این سوره بقره، چیزی واسه ارائه نداشتم. شروع کردم به الان همین اتفاق الان تو جامعه ما هم داره میفته. خیلیایی که چیزی برای ارائه ندارن اونجایی که کم میارن میشن مهدی لالوی اون روز و شروع به تمسخر و توهین میکنن. و اون استقامتی که اونجا محمد باز نشون داد خیلی تو ذهن من یه سری چیزا موند اون شب. اون استقامت شما از اون استقامت اون آقا بود که وایساد الگو شد. دقیقاً اون باز تو ذهن من مونده بود که این چقدر با صلابت صحبت کرد، قوی صحبت کرد، یه چیزایی میدونست مثلا این که اون حرفایی که هر روز ما چالش داشتیم اینا میزد گوشه های ذهن من یه جایی پیدا میکرد. اون شب من اینم جا داره بگم که برادر کوچیک ما علی آقا همون شب رو اون صحبت ها توبه کرد. تا قبلش با من توی تیم بود، با هم محمد رو مسخره میکردیم. از اون شب به بعد تنها که شدی شما. من موندم اون دوتایی که به شدت هم مسخرهشون میکردم چون بزرگترم بودم، یه خورده غرورم داشتم و من جلو اینا کم بیارم، جلو رفیقام هم هستن اینا. شروع کردم دیگه تمسخر دیگه. حالا 2 نفر تمسخر میکردم، هم محمد و هم علی. محمد تاکید میکرد و میگه بابا برو یه خط بخون، حداقل یه خطشو فارسی بخون که اصلا پر بیای با من بجنگی، یه چیزی بدونی که میخوای با من بجنگی، راجع به دونستهات با هم دیگه صحبت بکنیم، نه چیزایی که شنیدی فقط. اینا تو ذهن من بود ولی بازم شروع به خوندن نکردم.
یادم شب عاشورا بود، یه مجلسی بودیم که مجلس درستی هم نبود، با سری دوستان نشسته بودیم و دم صبح شده بود دیگه. این نشستن ما تا دم صبح طول کشیده بود. یهویی احساس سوزشی توی ریم کردم و بعد نفس من کلا رفت. یعنی هر چی تلاش میکردم نفس بیاد بالا، هیچ. اولش فکر کردم گفتم خب این نفس دیگه میاد دیگه دیدم نداره، جدی میشه. چشام داشت درست میشد. چرا اینجوری شده بود؟ زیاده روی کرد. اولش جدیش نگرفتم، کلا فکر میکنم 1 دقیقه و 30 ثانیه طول کشید این نفس بالا نیومدنه. حالا اوایلش بود 10-20 ثانیه، اولش دیگه فشار داشت سنگین میشد رو من. هی با خودم گفتم الان برمیگرده. دیدم نه، چی شد؟ چه اتفاقی داره برای من میفته؟ چشام درست شده بود، رنگم سرخ شده بود و هی تو این تکاپو بودم که نفس بالا میاد یا نمیاد. دیگه بریدم. یه سری فکرها اومد تو ذهنم که داره تموم میشه، نکنه بمیری، اگه مردم چی؟ بعد هی حرفای محمد میومد تو ذهنم، آقا بعد از مرگ اینجوری میکنن، اگه الان بمیرم واقعا اگه راست گفته باشه چی میشه؟ با خودم مرور میکردم، گفتم ببینم کار درستی هم کردم یا نه، این کار که غلطه، اونم که غلط بود، ببینم که همش لذت بود، نه چیزی ندارم. بعد همه چی اومد جلو چشم، همه چی رو هی مرور میکردم. میگم دیگه اولین بار بود که داشتم ترس مرگ رو میچشیدم دیگه. مرگ رو داشتم واقعا با چشمام میدیدم. مثلا 30-40 ثانیه از اون نفس تنگی، خیلی 30-40 ثانیه. این حرفای محمد پس اینجا تأثیرشو گذاشت. حرفای محمد، حرفای اون شب که حالا اگر که من بمیرم، شاید اگه محمد نمیگفت خب شما آره اینجوری به فکر اصلا به فکر فرو نمیرفتم دیگه قطعا. ولی اون حرفا هی تو ذهن من مرور میشد که اگه مردی چیزی برای ارائه داری؟ پروندت هم که همچین پرونده خوبی نیستش اصلا. هی تو این تکاپو بودم و اینا. دیگه رسیده بودم به جایی که دیگه چشمام داشت میرفت بالا، قشنگ یادمه. بعد گفتم دست به کی بندازم رو؟ از کی بخوام منو نجات بده؟ چی کار بکنم؟ خب به خدا اعتقاد داشتم. گفتم خدایا بابا چی کار؟ برم گردون دیگه، تأثیر نمیکرد. بابا خدایا برم گردون. اینو از لطف و کرم ابو عبدالله خیلی شنیده. ایام محرمم بود، هیچ زمزمه میشد تو گوشم. میدونستم که اینا خانواده کریمی هن. گفتم یا ابو عبدالله اگه واقعا هستی منو برگردون، من آدم میشم، من درست میشم. اگه واقعا این چیزایی که میگفتن هست منو برگردون. جواب نداد. بعد تو ذهنم میومد میگفت بابا رو دخترشون حساسن. قسمش دادم، گفتم تو رو دخترت منو برگردون، پس برگردم آدم میشم به خودم. یهو صدا اومد دم اذان صبح بود، الله اکبر الله اکبر. نفس من اومد بالا. تو این حالت که داشتم میمردم دست به دامن ابو عبدالله و دخترش شدم. نفسم بعد از این که قسم دادم به دخترش، نفسم اومد بالا. تو حال خودم نبودم. منو بچه‌ها بردن دکتر گفت چیزیش نیست، اتفاق خاصی براش نیفتاده، سوزشی تو معده من افتاده بود و اینا. خیلی جالبه. از همون شب من خب صبح بود دیگه، دم صبح بود. از همون صبحش من هی فکر میکردم که چه اتفاقی برام افتاد. هی به اون لحظه فکر میکردم که به تکاپو افتاده بودم، دست به دامن کی شدم، کی نجاتم داد، چی شد که نجات پیدا کردم. اون لحظه مرگو داشتم میدیدم. یه مریضی هم همون روز افتاد به جون من، همون روز عاشورا. بله یه زخم معده بدی گرفتم که هیچ چیزی نمیتونستم بخورم. حالا محمد یادشه من هر چی که از اون روز میخوردم و بالا میآوردم. حالا جالبه که منم دقیقاً 40 روز بالاجبار روزه گرفتم
بالاجبار یه زخمی انداخت توی معده من که 40 روز دیگه نه سمت چیزی بتونم برم نه چیزی بتونم بخورم. و اون روزه‌ای که محمد برای پاکیش گرفت و انداخت با تو دست به دامن اینا شدی بیا من خودم درست میکنم. خانواده احسانن دیگه. دقیقاً. من از همون روز اول که این اتفاق برای من افتاد، یعنی شد دیگه روز عاشورا، و هی فکر میکردم که چی شد که نجات پیدا کردم. هی با خودم میگفتم تو قول دادی گفتی میرم آدم میشم. بعد هی آره صحبت‌های محمدم میومد تو ذهنم که بابا برو یه خط قرآن رو بشین بخون دیگه، حالا بخون بعد بیا با هم دیگه صحبت بکنیم. منم شروع کردم به قرآن خوندن. از روز عاشورا 40 روز طول کشید که دقیقاً، یعنی می‌خوردیم به 40. دقیقاً می‌خوردیم به 40. من شروع کردم تو این 40 روز حدود 3-4 بار معنی قرآن رو کامل خوندن. دیگه جوری شده بود که عاشق قرآن شد، یعنی انس عجیب غریبی گرفته بودم که محمد فرداش بود، فردای روز عاشورا اومد دید من دارم نماز میخونم. به خودش تعریف کنه خیلی چیز جالبیه، من که مسخرش میکردم. ولی فهمیدم که شروع کرده 100% قرآن رو داره میخونه، ولی دیگه نمیدونستم چه اتفاقی براش افتاده. آره به کسی هم نگفتم. الان اولین بار دارم میگم، خیلی حتی خانواده‌ام هم نمیدونن. دیدم مهدی داره نماز میخونه. اصلا نه بروش گفتم الان اگه بروش بیارم یا مثلا بخوام به طعنه بشم دیدی اومده، گفتم الان اینم قد. من خودم هم که به نماز وایساده بودم هی با خودم میگفتم خدایا اگه محمد علی یه حرف بزنم ول میکنم نمازو. گفتم این الان من چیزی بگم این جبهه میگیره. بعد به خاطر شما تو ذهنت بود که اگه بگن شما هم نمیگفتین. من نگم که چون من خودم چشیده بودم مسخره شدن طعنه شنیدن و فلان و اینا رو. من جنبه‌شو نداشتم. میگفتن اگه بگه تو هم که اومدی تو این مسیر اینا، من باز اون غروره رو داشتم. میگفتم ول میکنم باخت کنه. مثلا من بردم، میگم مسابقه بوده من بردم این باختم. چقدر طول کشید تا آقا مهدی ماه مبارک رمضان محمد توبه کرد و دیگه منم شب عاشورا که ماه مبارک رمضان بود، چون میگم تو اون 8 روز نشستم به خوندنش، بعد اونجا تازه به خودم افتادم ماه مهمانی خدا بوده، بعد ما مشغول چی بودیم، بعد خدا چه جوری اومد دست منو با به چالش کشیدن من اینجوری اومد دست منو گرفت. یه 7-8 ماهی طول کشید، 6-7 ماه 7-8 ماه طول کشید تا شما. بله این که شما آره میگید که من گفتم اگه بگم ممکنه بهش بر بخوره چون من خودم، که شما تو این مدت چقدر عمیق بودید تو این مسئله، چقدر محقق شده بودم. هی میرفتم همه چی رو میخوندم، همه چی، یعنی قشنگ رساله رو داشتم میخوندم ببینم مثلا دقیقاً چیا توش نوشته شده، چه کارو باید بکنم. آدم متشرعی شده بودم. من رجوع میکردم به شرع. اون اولش بود دیگه، تازه همه عقاید خودم رو خراب کرده بودم، از اول داشتم میساختم، حالا پیشو داشتم خوشگل میشیدم که اگه دوباره کج نیاد بالا دوباره من بخوام بخورم زمین، اون موقع دیگه راه بازگشتی نداره. گفتم بذار پیشو خوشگل بشینم، از همون اول تحقیق راجع به هر چیزی که به ذهنم میرسید تحقیق میکردم. بعد تازه فهمیدم این سوال ایجاد شدن تو ذهن آدمو زنده نگه میداره. آدم وقتی سوالی ایجاد بشه تو ذهنش و بره دنبال جواب بگرده چقدر میتونه برای آینده که آره دقیقاً. بعضی هستن هر سوالی براشون پیش میاد همینطوری با توجه به عقاید خودشون یه جوابی براش سرهم میکنن. نه برو بگرد دنبال جواب سوالت، با چند تا جواب روبرو بشو، بعد بشین قشنگ تحقیق بکن ببین کدومش واقعیت، کدومش واقعیت نیست، کدومش حق. خب و شما من شروع کردم به قرآن خوندن و میگم زخم معده هم باعث شد که خونه نشین بشم دیگه. خونه نشینم بودم و دور شده بودید از اون فضا دیگه، از همه فضاها دور شده بودم دیگه. هم نشینام شده بودن محمد و علی. رفیقاتون پیگیرتون نبودن، اذیتتون نمی‌کردن؟ بودن به شدت. مثلا توی اینستاگرام حتی ما استوریایی که میذاشتیم دیگه، البته بعد از یه مدتی استوریامون استوریای مذهبی طوری بود و تشویقشون بود به خوندن قرآن و اینا، تلکایی مینداختن، ولی یه سریاشون هم واقعا تشویق میشدن که برن بخونن که آقا مهدی لالبی و محمد لالبی که اینجوری بودن که این کارا رو میکردن چی شده که اینا اینجوری شده. شما تو اون جمعایی که بودید شما سردسته بودید نه؟ پیش قراول بودید؟ چون خب ما چون 3 تا داداش بودیم و همه تک تک زورتون بیشتر از زورمون قطعا بیشتر میشد. خب بعد خلاصه منم شروع کردم به قرآن خوندن و عاشق قرآن شده بودم و داستانا و فکتا و حکمتایی که توی قرآن و یه جایی سوال پیش میومد
منی که با محمد بحث میکردم با خجالت میرفتم پیشش گفتم اینو تو هم خوندی؟ این چی میشه؟ مثلا میومد میگفت برو تفسیر فلانی رو بخون ببین چیزی. میخوندم هی مشتاق‌تر میشدم گفتم یعنی این قرآنه که ما تا الان عربیشو فقط میگفتن بخونید، فارسیش هم که داریم میخونیم، تو فارسیش هم باید یه فکری بشه، باید یه فکری رو همه متن فارسیش هم بکنی که بتونی بفهمی اون مطلب چیه، تا روشن بشی، تا آگاه بشی. تفسیر دیگه. آره بعد میگم من چون به واسطه حضرت ابا عبدالله و دخترشون برگشته بودم، خیلی عاشق این بودم که دیگه عاشق این شده بودم که برم یه سری هم بهشون بزنم. کربلا؟ آره برم کربلا. نرفته بودی تا حالا اصلا نرفته بودم. اول مهدی رفت. منم نرفته بودم. منم میگم چون به واسطه ابو عبدالله و دخترشون بود گفتم حالا باید پاسپورت بگیرم، به من پاسپورت نمیدن با این تتومت ها، چیکار کنم خدایا. بعد تو دلم افتاد گفت برو اداره گذرنامه بگو، حالا بگو میخوام برم اینجوری هم اونجوری هم. شاید شد. بعد 4-5 روز مونده بود به 40 رفتم. همه میگفتم بابا الان پاسپورت هم بخوای بری بگیری 5-6 روز طول میکشه، نمیرسی اصلا. اینا کار خودمون رفتیم همون روز پاسپورت رو برامون چاپ کردن دادن. چجوری مگه یه سری پاسپورت زیارتی؟ آها زیارتی گرفتی. خب همون روز برامون چاپ کردن، همون روز به ما دادن و منم تو هلو بلایی که داره میشه واقعا من دارم میرم کربلا. و اینم بهتون بگم پاهای من میخچه های عجیب غریبی زده بود، دونه درشت، که ما هر دکتری که رفتیم اینا رو لیزر کردن خوب نشد. قبل دادن بله خب خوب نشد، دارو دادن اینا خوب نمیشد. و بعد که پاسپورت گرفته بودم خانواده میگفتن بابا تو با این پا که لنگ لنگ داری راه میری، با این معده چجوری میخوای بری اونجا؟ زمان تحول آقا مهدی نکته جا مونده که شما بگید که بریم بخش سوم. نکته جالبش اینه من گفتم اون 40 روزی که من روزه پاکی، حالا خودم اسمشو گذاشتم روزه پاکی، گفتم آقا بذار 40 روز روزه بگیرم اینا همه از بدن من خارج بشه، اصلا یه آدم جدید بیام تو این دنیا. نماز شب هم میخونم. تو نماز شب ما میدونستیم که باید هی اسم بیاریم و طلب بخشش بکنیم. هر دفعه شروع میکردم اول اسم مهدی و علی رو، بعد رفیقای دور و برمون رو، همه رو اینا رو. بعد اون روز که اومدم دیدم نماز داره میخونه گفتم ای خدا ساختی چه جوابی داد، چه جوابی داد. الحمدلله. بریم بخش سوم، یه فاصله بگیریم بینندگان عزیز. امیدوارم که تا اینجا به هر حال این گفتگوی ما با آقا مهدی آقا محمد مورد توجه شما قرار گرفته باشه و اون رسالتی که میراث داره رو انشالله به اون نقطه تا اینجا رسیده باشیم به حد خودمون و به اندازه خودمون. بریم و برگردیم با بخش سوم. بفرمایید. قلب حرمی چشم ترمی ای روح باران، کار و کسمی نفسمی شاه شهیدان. دل دارم من بعد تو ابد تو رو دوست دارم، تو مثل یه غزل یه بغل تو رو دوست دارم، دوست دارم، دوست دارم. دل شده حرم لازم الهی بشم آزم، صدق سر آقا و بر بنی هاشم. آقا مقامه خب بینندگان عزیز به بخش پایانی و بخش سوم گفتگومون در شب 4 رسیدیم. دقایق آخر برنامه است و حدود
7-8 دقیقه دیگه با هم هستیم در این گفتگو با آقا مهدی، آقا محمد. بازم از شما تشکر میکنم از حضورتون. رسیدیم آقا مهدی به اینجا که شما بله پاسپورتتون رو گرفتید و راهی مخالفت رو دیگه با یکی از رفیقامون رفتیم تا لب مرز و اونجا پاسپورت رو دادیم و رد شدیم و یادم همون دم 40 هم بود که ما رسیدیم به نجف. خب اول بعد از نجف بریم دیگه. رسیدیم به نجف و ما یه مسیریه باید از وادی سلام پیاده بری تا برسی به نجف دیگه. بله. یا من تو این هیاهوی خودم بودم که چه جمعیتی، چقدر آدم مشتی، چرا اینا اینجوری دارن کمک میکنن، در ازای چی دارن کمک میکنن، چقدر اینا خفنن. من یه عمر اینا رو مسخره میکردم که چرا دارید این کار رو میکنید و الان دارم میبینم یارو با عشق داره کار میکنه، بچه کوچیک داره کفش باکس میزنه، چرا داری این کار رو میکنی؟ تو این هیاهوی خودم بودم که یو به خودم اومدم دیدم دیگه پاهم لنگ نمیزنه. خب پایی که پر میخچه بوده و اون سه تا میخچه بزرگ داشت، پای راستم هم بود یادمه. تو همون مسیری که داشتیم میرفتیم به سمت نجف از بغل قبرستون وادی سلام بله احساس کردم دیگه پای اذیت نمیکنه. بعد اصلا من تو فکرش نبودم. همونجا یادم کفش پام بود، کفشو در آوردم پا رو نگاه کردم هیچ نیست. بعد هیچ اثری نبوده، هیچ اثری ازش نمونده بود، خدا سرشاهده. یعنی من حتی تعریف میکنم موهای تنم سیخ میشه، هیچ اثر. بعد یه لحظه با خودم فکر کردم نکنه پا چپم بوده دارم اشتباه میکنم. پای چپم نگاه، پای چپم نگاه کردم نیست. همینطوری وایساده بودم به جمعیت نگاه میکردم چی شده. افتادم رو خاک گریه کردم، به شدت گریه میکردم اونجا. گریه میکردم عجیب غریب که حالم بد شده بود که بابا تو چجوری داری با من چیکار میکنی؟ من یه قدم برداشتم واسه تو، یه قسمت دادم، فقط داری چیکار میکنی با؟ بعد انقدر حالم بد بود یادم برام آب میوه میوردن و نمیدونم غذا آوردن و اینا که به من بدم، من میگفتم نه بابا نمیتونم، معدم خرابه، چی میگی چی بخورم. یادم یه کیلای اون جمعیت گفت محسن چیز بد نمیده، دست محباش چیز بد نمیده، بگی بخور حالا حالت بده بگی بخور. یادم گرفتم یه شربتی خوردم و شربت آلو هم بود. بعد یه غذایی به اسم شوربا بود فکر میکنم، تا حالا نخورده بودم، اونم آوردن دادن، گفتن اینو که بخورم دیگه اصلا. گفتم بابا بخور دیگه، امام حسین چیز بد نمیده. حالم هم بد بود و ضعفم کرده بودم اینا. اینم خوردم گفتم دیگه الان بالا میارم. ای خدایا چرا هیچ اتفاقی برای من نمیفته. بلند شدم راه افتادن، تو این فکر بودم که خب الان برم به یه جایی برسم که دستشویی باشه، حداقل حالم بد میشه اینا. تو راه بهم قهوه دادن، گفتم دیگه این قهوه رو اینو بخورم قطعا دیگه پس میزنم خیالم راحت میشه. اینم خوردم دیدم ای بابا خدایا همین الان من از تو پایه در اومدم، دوباره میشینم گریه میکنم، دوباره میافتم رو زمین. هرچی به خودم نگاه میکردم گفتم داری با من چیکار میکنی؟ بابا من فقط یه قسمت دادم گفتم میام تو مسیرت، دست من یه جوری گرفت، یه جوری تو مسیر منو اسیر خودت اسیر کرد، تمام زخمای منو خوب کرد، تمام زخمام خوب شد. من فکر میکردم فقط پا و معدم بود خوب شد، دلم خوب شد، دلم روشن شد به این مسیر. کربلای رفتن من بعد از کربلای مهدی، 2 سال بعد از کربلای مهدی اتفاق افتاد. منم با 40 شروع شد، رفتیم کربلا. همین فضاها رو تو بالاخره فضای مجازی دیده بودم، این همه لطف و محبت مردم نسبت به هم دیگر رو. ما تو نجف گم شدیم، از کوفه، از مسجد کوفه میخواستم برم به سمت حرم مولا و مسیر رو پیدا بکنم برم. زدم تو گوگل مپ، یه مسیری به ما داد از یه جای خیلی پرتی، ما هم که بلد نبودیم، همونطور با یکی از دوستان رفته بودیم. رفتیم ساعت 3 و 4 صبح و یهو دیدم یه بچه انقدی داره میدوه سمت من. اول فکر کردم انتحاری چیزیه، چون میدونستم که اون موقع انتحاری و اینا هست. دیدم داره میدوه سمت من، اول ترسیدم، همینطوری هی بغل دستیمو نگاه می‌کردم، هی اینو نگاه می‌کردم، داره میدوه. رسید جلو پا من، رنگم پریده بود، افتاد به پای من، گفت بعد هی دیدم اشاره می‌کنه کولتو بده من بیارم، کولتو به بچه انقدی.
کولت رو بده. گفتم بابا تو بچه‌ای، حالا زبونش هم نمیفهمیدم. گفتم نه نمیدونم، داره گریه میکنه. شما اربعینی که رفتید و با مهدی بودی؟ نه تنها رفتید. مهدی موقعی که من خودم مدیر کاروان شدم، حالا یه داستان جالب دیگه مدیر کاروان چی؟ مدیر کاروان زیارتی عشق حسینم. شغلتون رو تغییر دادید از تتو به به لطف مدیریت امام حسین. من کاروان؟ تتو رو نذاشته بودم کنار. موقعی که توبه کرده بودم هنوز تا 2 سالی تتو میزدم. به واسطه یکی از دوستان ما که من رو بدنش تتو کرده بودم، من خدا فوت کرد. و اونجا نشستم با خودم گفتم آخ این الان برن اون دنیا ازش بخوان حساب کتاب بکشن اینا چیه رو بدن کی زده، میاد میگه محمد لالوی زد. اونور باید بریم جواب پس بدیم. علائم شیطانی و اون رو برای چی زدی رو بدن بنده خدا. گفتم بذارمش کنار. خب تتو رو بذاریم کنار. پا شدم یه سفر رفتم خودم کربلا. بعد خیلی جالبه، نشستم روبروی ذریح آقا عبدالله. گفتم ببینم امام حسین، من دارم تتو رو به خاطر شما میذارم کنار، کارم رو دارم میذارم کنار، توقع دارم ازتون تو یه کاری چیزی برای من ردیف بکنید. یه تسبیح گرفتم دستم، 100 تا سوره حمد. حالا انگار مثلا چیکار کردم، 100 تا سوره حمد خوندی دیگه. 100 تا سوره حمد خوندم، هدیه دادم به ابا عبدالله. گفتم آقا خودت درستش خودت درستش کن، دست ما رو بگیر. یکی از دوستا بهم زنگ زد، گفتش که محمد تو این همه فعالیت امام حسینی داری میکنی تو پیجت، چرا کاروان بر نمیداری ببری کربلا؟ گفتم من کاروان چجوری ببرم؟ من اصلا نمیدونم چجوری کی به کیه. بعد کسی مگه با من پا میشه بیاد کربلا؟ اونم کربلا جای زیارتی، اگه جای دیگه میذاشتم همه میومدن. کربلا که دیگه کسی پا نمیشه بیاد. بعد گفتش آقا تو استوریشو بذار ببین کسی پا میشه بیاد یا نه. من اینو استوری کردم، آقا اگه من بخوام برم کربلا با من پا میشید بیاد کربلا؟ خدا شاهد همینطوری بود که آدمو پیام میدن آقا کی میخوای بری کربلا؟ شدید مدیر کاروان کی میری کربلا؟ آقا کی میخوای بذاری؟ به یه هفته نکشید من کاروان راهی کردم. تو اولین کاروان مهدی اومد، علی اومد، همه بچه‌ها اومدن دور و بریامون. یهو من به خودم اومدم دیدم شدم مدیر کاروان. درآمدم براتون مهم بود؟ نه خدا سرشاهد. تا همین الان درآمد بهتون مهم؟ به امام حسین قسم درآمدش برام مهم نیست. خب الحمدلله این تحول شد و شما امام حسینی شدید. شما الان که دیگه نه تنها زاویه‌ای نیست، نه تنها هیچ دعوت، بلکه دعوت. از هور به من میگید، شب حضرت هور، جناب هور آقا مهدی. هور رو حقیقتا ما فقط اسمش رو شنیده بودیم، همون از اوایل بهتون بگم هور رو شنیده بودیم و به اسم کسی که بازگشت کرد میشناختیمش. و من یه خورده بیشتر تحقیق کردم راجع به هور، خود شخصیت، چون خیلی ها وقتی که دیدن ما توبه کردیم میگفتن هور شدی ها. میگفتم برم ببینم این هوره کیه چیه. فقط میدونستم که یارو برگشته، برم داستانشو بخونم ببینم چیه. توی داستان هور من یه چیز عجیبی فهمیدم که هور به خاطر بازگشتش هور نشد. هور به خاطر بازگشت و جبران کردن خطاهاش بود که هور شد. خیلی الان فکر میکنن که هور شدن یعنی برگشتن. هور میتونست برگرده و به محسن میگه که آقا ما غلط کردیم، اشتباه کردیم، راه رو شما بستیم، الان هم فهمیدیم داستان چیه و خدا نگهدار. کما که این اتفاق افتاد برای خیلیا. تو همون کربلا اومدن پیش مولای ما گفتن که آقا ما دیگه جهادمون رو کردیم بریم. چرا این حرفا رو زدن؟ بخاطر اینکه دلبسته مال دنیا بودن. یعنی اینم باز یه نکته است که هور دلبسته دنیا هم نبود. فقط بازگشتش نبود که عاقبت به خیرش کرد، موند، جبران کرد. آقا محمد شما؟ من درس خیلی بزرگی که از داستان هور میشه گرفت اینه که خیلی میگم من که تا ته گناه رفتم دیگه خدا به من یکی نگاه نمیکنه. آقا دیگه از هور بالاتر که نیستی. آخر هور اومد مسیر رو اولیاء الله بس، رو حضرت ابا عبدالله بس. بعد اصلا همون عامل شهادت شد، همون بستن مسیر عامل شهادت و جنگ شد دیگه. عذاب وجدان شاید اگه شهید نمیشد تا آخر عمرش. خود ابا عبدالله اومد هور رو بخشید دیگه. ببین خداش کیه. من می‌بینم که مثلا هم شما هم آقا مهدی میگید که مولا آقای ما سید الشهدا. قبلا این لفظا نبود که اصلا قبولم نداشتیم. الان این حسه چیه این داستان؟ این خب واقعا مولایی کرد برای ما، واقعا سروری کرد.
ببین من خودم به شخصه میگم ته خط بودم، نه به یاد مرگی بودم نه چیزی. اون جایی که دم مرگ ازش خواستم دست منو گرفت، بابا بیا راه رو برات باز میکنم. چی جوری راه منو باز کرد؟ خودش منو پاک کرد، خودش مریضیامو ازم گرفت، خودش دعوتم کرد. میگه گفتم شراب وصل به اوباش میدهید، گفتا بنده او باش میدهید. ما بندش شدیم دیگه. مجید قربانخانی رو که میشناسید؟ بله بله رفیق شهیدتونه؟ بله خیلی با باشون خانواده‌ش هم در با ارتباطم. خانواده‌شونه. من این سوال میپرسم، سربسته خودتونم میدونید چرا اینجوری میپرسم. اگه شهید بشید دوست دارید چجوری شهید بشید؟ والله من من دوست که دارم که هیچی ازم نمونه. دقیقا چرا؟ من پیکری نمونه. حالا دوست ندارم هیچی. میدونم، من میدونم شما چی بالاخره میخواید بگید، این منم بدنه. میدونم. خب مجید همینو میخواست دیگه، سوخت، نه. هیچی نمون، گفت خودت پاکش پاکش کن، کن، خاکش کن. دقیقاً. میراثمون رو از شما گرفت، که تعبیر شما از حریت اینی که بمونی و جبران کنی. بله اشتباه نگم همین بود. خیلی ها معتقدن که راه اهل بیت و راه خداوند از راه جمهوری اسلامی و کشور ایران و رهبری جداست. برداشتتون از جمهوری اسلامی، این کشور و اهل بیت، عاشورا، قدیر، یه جمله شما بگید، یه جمله شما بفرمایید. جمهوری اسلامی ایران به نظرم دقیقاً داره همون مسیری رو میره که حضرت صاحب الزمان دنبالشه، تا با یه درجه‌ای برسه که دولت اسلامی تشکیل بشه، تمدن اسلامی تشکیل بشه، بعد انشالله ظهور اتفاق بیفته. این که ما الان حکومت اسلامی رو تشکیل دادیم و داریم همینطوری میریم جلوتر. حالا نمیگیم باگی نیست تو جمهوری اسلامی ایران، این مسائل به هر حال مسائل اجتماعی اقتصادی مشکلات اقتصادی هستش، ولی ما کلی نگر نیستیم. یه مسئول فاسد که میبینیم، برخلاف بعضیا میگن همه مسئولا فاسدن، نه. یه سوال، شهادت رهبری واقعا کمر ما رو خم کرد. من و مهدی با هم بودیم که این خبر رو شنیدیم. خیلی سخت بود برامون، واقعا صدای داد و گریه ما رو همسایه‌ها میشنویدن. ولی خب از اون طرف گفتیم اون جمله معروفی که همه جا هم زدن، خدای خامنه‌ای زنده است، خیلی التیام بخش بود. قبلا یه چیز متفاوتی بود، یعنی اهل بیتی بودم ولی جمهوری اسلامی رو نمیشناختم و مسیرش هم نمیدونستم، مثل خیلی دیگه که نمیدونن. بعد اونم باز به پیشنهاد محمد گفتش برو حرفای رهبر این جمهوری اسلامی رو بخون، گوش بده، ببین چی داره میگه، ببین آیا با چیزی که از اهل بیت خودت داری میخونی، چیزی که داری میبینی همسو هست یا نه. هیچ مسیر جدایی نبود، همشون توی راستا برای به کرامت رسوندن انسان و یک جامعه و ساخت یک تمدن اسلامی. بخشو به پایان برسونیم. برنامه نکته‌ای دارید؟ زنده باشید. به همسن و سالای خودم فقط میخوام بگم که آقا این معنی قرآن کریم رو بخونیم. هم حرفایی که به مهدی میزدم میخوام بهش یه بارم که شده معنی رو بشینید. یه بارم که شده، حتی خیلی از آدمای مذهبی رو داریم الان که قرآن رو بابا کتاب آسمانی مونه. این یه بارم که شده، فکر کنید یه کتاب دارید میخونید دیگه، اینم بشینید تا آخر بخونید، جای دوری نمیره. خیلی ممنونم، لطف کردید از بینندگان عزیز که شب 4 برنامه میراث رو تماشا کردید، صبوری کردید، وقت گذاشتید، از خواب رسانه ما رو تماشا کردید. ممنونم. تو این شب‌ها هر جا روزه میرید، اگر اشکی از چشمتون جاری میشه، دستی به سینه میخوره، دلی میشکنه، حتما من و دوستانمون رو در برنامه میراث دعا بفرمایید. شبتون بخیر. یا علی مدد. خدا